با سلام، امروز میخوایم فصل 2 ریاضی پنجم رو درس بدیم و بخش ضرب کسرها. اولین ضرب کسری که بچه ها یاد گرفتن ضرب عدد در کسره که توی سال 4 هم با این آشنا شدن و خوب یادش گرفتن. عدد در کسر مثل چی؟ مثل 3 ضرب در 2/3. 3 ضرب در 2/3 به شما چی میگه؟ میگه که من 3 تا 2/3 دارم. قبلا وقتی میگفتیم 3 ضرب در 2 منظورمون چی بود؟ یعنی 3 تا دوتایی داشتم، یعنی 3 تا بسته دوتایی. حالا فرق نمیکنه، دارم میگم 3 ضرب در 2/3 3 تا 2/3 دارم. میام 3 تا 2/3 رو رسم میکنم با روش اول من شکله. میگم که این واحد کامل منه، معیار ما. 2/3 رو نشون میدم، دارم میگم 2/3 دارم، 3 تا 2/3 دارم. اول 2/3 رو نشون میدم. همیشه توی ضرب کسرها اول عامل دوم رو نشون بدید. عامل دوم. حالا این یک دونه 2/3. من چند تا 2/3 میخوام؟ من 3 تا 2/3 میخوام. برای اینکه فرقشون رو هم نشون بدم یک جوری دیگه رنگ میزنم. خب این 1/3 باید ادامهش رو توی شکل بعدی بکشم. خب با این شد 2 تا 2/3. من 3 تا 2/3 میخوام، پس یکی دیگه رو هم میکشم، یه 2/3 دیگه هم میکشم که با این یکی میشه 3 تا 2/3. جواب این ضرب چی میشه؟ جواب این ضرب یک واحد کامل رنگ شد، یک واحد کامل دیگه هم رنگ شد. در مجموع من 2 واحد کاملم رنگ شد. جواب من میشه 2 واحد کامل. خب این با شکل بود که خیلی هم راحت بود. هر چند تا 2/3 میخواستی 2/3 رنگ میزدی. اگر 5 تا میخواست 5 تا 2/3 میکشیدید. روش دوم ما محوره. با محور چجوری نشون بدم؟ خیلی فرق با شکل نداره. میای مثل همیشه عامل دوم رو در ضرب نشون میدی. این 1 2. خب عامل دوم من چیه؟ 2/3. مخرج من چیه؟ 3. پس یک واحد کاملم رو باید 3 قسمت کنم. واحدهای کاملم رو 3 قسمت میکنم. 1 2 تا میرم جلو. این 2/3 منه. من حالا چند تا 2/3 میخوام؟ 3 تا 2/3 میخوام. این اولین 2/3 این میشه 2 تا 2/3 و با این میشه 3 تا 2/3. 3 تا 2/3 رو روی محور نشون دادم. نوک فلش من کجاست؟ روی این عدد، روی عدد 2. جواب من میشه 2. و راحت ترین روش هم محاسبه عددیشه که نه شکل میکشی نه محور. این عدد صحیح رو در صورت ضرب میکنی. 3 2 6 تا، مخرج هم نداره که در این ضرب کنی. خود این 3 رو مینویسی. به این چی میگفتیم؟ کسر بزرگتر از واحد. باید اینو تبدیل به عدد مخلوط میکردیم. برای این کار 6 رو تقسیم بر 3 میکردیم، یعنی صورت که بزرگتر از مخرج بود رو بر مخرج تقسیم میکردیم. 2 3 تا 6 تا و باقی مانده هم 0. خارج قسمت میشد عدد صحیح. باقی مانده هم نداری که باش کسر بنویسی. جوابت میشد 2.